زبان روسی را خوب نمی‌دانستم و بیگناهی‌ام را اثبات کردن نمی‌توانستم. مادرم از پول نفقه اش 400 سومانی جمع کرده بوده است که چند مرتبه خواستم دست به خودکشی زده. فکر کردم که میلیسا را برای بردنم آورده است. بار ماشین رئیس امان را در پیش خانه‌ای که اجاره می ایستادم دیدم و پایهایم به لرزه در آمدند. خون در بدنم یخ بسته گمان کردم که جان از تنم میبراید. سلام برادران. در تاجیکستان غریب نیست عائله‌ای که در آن یک غریب نباشد. ما در این قصه درباره نفری نقل میکنیم که در دوره‌های وزنین زندگی قرض کرده چیپته خریده به غریبی رفت و در آنجا 7 میلیون روبل را در گردنش بار کردند. ببینید که او چگونه از این وضعیت رها یافت. قصه را از زبان خود او نقل میکنیم. سلام، نام من ضیاءالدین. 2 سال پیش به مهاجرتی مهنتی رفته بودم. از بس که همان شب و روزها شرایط خانه وزنین بود، از یار و دوستانم پول قرض گرفته وعده دادم که تا آخر ماه آینده برمیگردانم. نرخ چیپته خیلی بلند بود و تمام مبلغی که من در دست داشتم در راه صرف شد. همان وقتها چیپته را تنها نفرانی که شناس داشتند خریده می توانستند. من نیز همه پولهای قرض گرفته ام را به یک پسردنیک دادم و چیپته خریدم. چند سامانی در دست داشته ام را معلومات نامه کووید 19 گرفتم. دیگر در دستم یگان سوم نمانده بود. حتی مجبور شدم که 5000 روبل را که برای راهکیرای روسیه مانده بودم در بانک با پول تاجیکی عوض کنم. مادرم از پول نفقه اش 400 سومانی جمع کرده بوده است. او گفت که بچم بگیر این پولها را. شرمم آمد که به جای به مادرم دعا پولی دادن باز از او پول بگیرم. وقتی به جای درکاری به روسیه آمدم در کیسه ام دیگر یگان سوم نمانده بود. چند خویش و تبار مرا برای کار به نزدشان دعوت کرده بودند، اما نرفتم چون که رابطه خویش و تباری با اندک نافهمی میتواند ویران شود. به جای رفتم که یار و دوستان دعوت کرده بودند. به روسیه رسیدم و دوستم مرا از فرودگاه گرفت. خلاصه در خانه کریستینا نام جوانزن روس اجاره نشین شدم. هر ماه باید 18000 روبل پول اجاره می دادم. 2 ماه اول کارم خوب بود و مبلغ‌های قرض گرفته ام را فرستادم. هر روز به کار می رفتم و به خانه می آمدم. فکر می کردم که بعد دادن تمام قرضها برای زندگی خودم پول کار می کنم. ماه سوم در کارخانه دزدی شده روزم سیاه گشت. از بس که نوکار بودم همه به من با چشم بد نگاه می کردند. زیرا همان روز گم شدن پول در کارخانه فقط 2 نفر بودیم، من و یکی از دوستان نزدیک رئیس امان. طبیعی است که آدم از شخص نزدیکش گمانبر نمی شود. راهبر کارخانه نیز یگان ذره از دوستش شبهه نکرده فقط از من گمان بد می برد. در اول من این دزدی را جدی نگرفتم، ولی وقتی که چند میلیون گم شدنش را فهمیدم فکر کردم که دنیا به سرم چپگردان شد. مبلغ گم شده کم نبود. 3,500,000 روبل روسی را دزدیده بودند و رئیسه گمان میکرد که این مبلغ کلان را من دزدیده ام. زبان روسی را خوب نمیدانستم و بیگناهیم را اثبات کردن نمیتوانستم. تمام زندگی در نظرم تیره و تار مینمود. آنقدر دلمانده شده بودم که چند مرتبه خواستم دست به خودکشی زده از این مشکل نجات یابم، ولی باز از ترس غضب خداوند توبه میکردم. آخر من 3 فرزند داشتم، همسری مهربان داشتم. چگونه می شود که آنها را پرتایم؟ بار ماشین رئیس امان را در پیش خانه‌ای که اجاره می ایستادم دیدم و پایهایم به لرزه در آمدند. فکر کردم که میلیسا را برای بردنم آورده است، اما در خانه به غیر از کریستینا دیگر کسی نبود. صاحب خانه خاموشانه در را گشود و من به خانه در آمدم. بعد از مدت او خواهش کرد که مبلغ 2 ماهه اجاره خانه را سپارم. من از او پرسیدم که رئیسه کارخانه ما به اینجا آمده بود؟ رئیسه گفت که بله آمده بود. من نیز حیران شدم و گفتم که برای چی آمده بود؟ برای جای زیست تو را فهمیدن آمده است گفت و نگاه پرمعنای جانبم کرد و ضیاءالدین تو در نظر آدمی خوب میتابی، گفت کریستینا. حیران شدم که این سخنانش چی معنا داشته باشند. هر روز از خانه زنگ زده میگفتند که مغازه پیش خانه دیگر قرض نمیدهد. بر ضمن این از خویش و تبار خیلی قرضدار شده ایم، زودتر پول فرست.
ولی من هر بار بهانه پیش آوردم میگفتم که حتما به نزدیکی پول روان میکنم. چند کیلو خراب شده چیکار کردنم را نمیدونستم، زیرا شرم میداشتم به زنم بگویم که در کارخانه دزدی شده است و همه فکر میکنند من گرفته‌ام. هر روز به امید به نزد رئیسه میدر آمدم که شاید یگان خوشخبر میشنوم. راهبر کارگاه رفتاری مرا مسخره بازی دونسته با غضب میگفت: ضیاءالدین، تو به چی امید داری؟ خدا را شکر گو که من تو را به میلیسه ندادم. یا پولها را برگردان یا اثبات کن که تو دزد نیستی. میترسیدم به رئیسه بگویم که به پلیس خبر دهد، زیرا اصلا دزد نباشم هم یگان ذره باوری نداشتم که بیگناهیم را در سود اثبات میکنم. رئیسه نیز از این کار در غضب شده بود. اگر یک بار دیگر با پیشش میدر آمدم، راست به میلیسه زنگ میزد و مرا حتما میبردند. در شهر بیگانه نفری نبود که کمکم کند. روز کریستینا مرا به نزدش خوانده گفت که یک هفته اینه به کجای میرود و کلیدهای خانه را به دستم داد. حیران شدم که برای چی کریستینا به من اینقدر زود باوری کرده یک خانه کلان را به عهده من میگذارد. او کلیدها را به دست من داد و رفت. شب من اطراف خانه را چرخ زده دیدم که در دویم آشیانه تیریزه خانه خواب کریستینا گشوده است. برای محکم کردن تیریزه به آشیانه دویم برآمدم. در تگ رخت خواب کریستینا یک خلطه می ایستاد که از یک کنجش مقدار زیادی پول نمایان بود. رفته آن را برداشتم و دیدم که خیلی پول کلان در رزین پیچانده شده است. پول را به جیبان کریستینا گذاشتم و سحر دوباره خبر گرفتم. من یک بار به ماجرای پول گرفتار شده در یک روز 3-4 بار خبر می گرفتم که پولهای کریستینا در جایش هستند یا نه. همین طور از بین 4 روز گذشت و کریستینا ناگهان پیش از مهلتی گفته‌اش به خانه برگشت. او با ماشینش به حولی در آمد. مرا در صحن حولی دیده حیران شده پرسید: ضیاءالدین، تو حالا هم در همین جایی؟ بله، در همین جایم، گفتم و از سوال او حیران شدم، چون که صاحب خانه خوب میدانست که من دیگر یگان جای رفتن ندارم. کریستینا راست به خانه خودش در آمد و تخمیناً 20 دقیقه پس ضیاءالدین اینجا بیا گفته مرا جیغ زد. به آشیانه دویم به نزدش برآمدم. دیدم که در نزد رخت خواب خود غمگین نشسته است. وای حیران به من نگاه کرده پرسید: میبخشی لیکن تو در اینجا پول نیافتی؟ من هم با باوری پوره راست به سوی جیوان رفتم و دریچه‌اش را گشوده دیدم که پول نیست. خون در بدنم یخ بسته گمان کردم که جان از تنم میبراید. زبانم در کامم چسبید. آخر کریستینا من کو، گفتم و شاخ شده ماندم. آن زمان فکر کردم که اکنون بر ضمن مشکلی دزدی پول در کارخانه باز یک مشکلی دیگر زیاد شد. به کریستینا نگاه کردم که میخندد و خنده او به من گویا جانی دوباره بخشید. ضیاءالدین نترس، پولها در دست منند. لیکن تو حساب کردی که در آنجا چقدر پول است؟ پرسید صاحب خانه. من تا حال به خود نآمده بودم و سرم را جنبانیده نگفتم. کریستینا تا حال میخندید. بعد از مدت او کمی آرام شده از من پرسید: تو میتوانستی تمام پولها را گرفته به کشور خود گریزی. من تو را هیچگاه یافته نمیتوانستم. برای چی نگریختی؟ من هم کمی نفس سبک کشیده جواب دادم: میدانید کریستینا، من در عمرم دزدی نکردم و پدرم نیز دزدی نکرده بود. عائله ما عائله اسلامی هست و این پول شما برای من حرام بود. کریستینا اندک ایستاد و سر جنبانیده گفت: احسن به تو، احسن. بعد از چند دقیقه تلفن را گرفته به کدام زنگ زد و گفت: سلام ژینیا، این من. بله، به خانه برگشتم. نقشه کشیدگی هر دویمون به کار آمد. ضیاءالدین سنجش را گذاشت. من به تو گفته بودم که وی به دزد مانند نیست. تو با وی کارگرت مسئلت را حل کن، من بعدتر زنگ میزنم. بعد این وی تلفن را خاموش کرد و به من نگاه کرده گفت: رئیسه تو خواهر خورده من است. تو سنجش را گذاشتی. پگاه میتوانی با سری بلند به کار رفته کارت را ادامه دهی. میگویند که مردها گریه نمی کنند، اما من بار اول در این وقت گریه کردم. آخر قصه. به کانال خون ابونه شوید و لایک بذارید.